نحمده و نصلی علی رسوله الکریم. دوستان عزیز گرامی، عید رمضان گذشت و عید قربان هم انشاءالله در آینده امید صلی الله تعالی مرا به این روز مبارک هم برسونه. هر ماه برای خودش یک رؤیت هلالی داره و این بحث دیدن ماه و عید گرفتن و شروع کردن رمضان، این مسائل متاسفانه چندین سالی هست که ما بین ما باعث ناراحتی ها و اختلافاتی شده. عزیزانی هستند در مناطق اهل سنت که به خاطر این مسئله با دیگر علما اختلاف کردن. امت اسلام از اون رویه‌ای که در قدیم رایج بود و همه با هم در این مورد همبستگی بوده، متاسفانه ما با این خبرهای فضای مجازی از دست دادیم. حالا در این قسمت بنده میخوام به دو مورد به نسبت این موضوع، بلکه سبب واضح شدن مسئله بشه، اشاره بکنم. یک مسئله این که آیا بزرگ بودن یا کوچک بودن ماه دلیلی بر این میتونه قرار بگیره که امروز روز دوم هست یا سوم هست؟ چرا که بعضن عزیزان به نسبت این موضوع از این استدلال میکنن. و سوال دوم این که آیا چنین موضوعی در زمان صحابه کرام رضی الله عنهم پیش آمده که در کشوری، در مملکتی ماه دیده بشه و مملکت دیگر این خبر بعدا به او برسه و این را اعتبار نکنه؟ این مورد پیش آمده یا نه؟ خصوصا در این جلسه روی سخن من با اون عزیزانی هستش که با دیده شدن ما در یک نقطه از جهان عید میگیرن و خصوصا اون عزیزانی که سال 12 ماه ادعای اتباع از قرآن حدیث را، این سنگ را بر سینه میزنن، اما وقتی به نسبت این موضوع که میرسن متاسفانه طبق فهم دانش که الله متعال به من داده، متاسفانه از قرآن میبخشید از حدیث در این مورد عدول میکنن و بنابر استدلالات شخصی خود متاسفانه در این مورد نظر میدن و سبب دوگانگی در مابین اهل سنت شدن. روی سخن بنده در این مورد بیشتر بر همین عزیزان است. این عزیزان ما برای عید گرفتن در یک روز در به نسبت کل جهان، مورد اول به همون بزرگ یا کوچک بودن ماه استدلال میکنن. همین که در حدیث صحیح مسلم حدیث 1088 آمده که نبی خدا فرمودن من اقتراب الساعه انفتاح الاحل، از علامت های قرب قیامت همین است که ماه پر دیده بشه. لذا اینکه ماه کوچک یا بزرگ است، ما امروز دیدیم بزرگ بوده و این روز دوم بوده، مشخصه که فلانی ها اشتباه کردن، این برخلاف الفاظ حدیث رسول الله صلی الله علیه وسلم است. چنانکه در همین حدیث 1088 صحیح مسلم ابوالبختری رحمت الله علیه راوی هستن میفرمایند که بله ما برای مکه برای حج و عمره داشتیم می آمدیم، سر را رسیدیم به بطن نخله و ماه را دیدیم. عزیزانی از ما گفتن که بله روز دوم مشخص بود که بزرگ ماه، و بعضی گفتن که نه خیر این خیلی بزرگه دیگه، روز سومه. ما با هم دیگه تفاوت رأی پیدا کردیم و آمدیم مدینه حضور ابن عباس رضی الله عنهما و صحبت از ما شد که بله ما ماه را دیدیم. فرمودن شما در چه شبی دیدیم؟ فلان شب ما ماه را دیدیم. فرمودن که ان الله مد للرؤیا، این که بزرگ و کوچک بودن ما ربطی به روز دوم یا سوم نداره، این الله متعال برای دیدن شما بزرگ کرده. فهی للیلة رأیتموه، پس این برای همون شبی است که شما این را دیدین. لذا اون عزیزانی که از بزرگ بودن یا کوچک بودن ما بر این مبنا استدلال میکنن که بله مشخصه، پس ما که امروز عید گرفتیم و امروز غروب ماه را دیدیم این بزرگ هست و مشخصه که این روز دوم است یا بلکه روز سوم هم باشه. عزیزان یعنی خواهش من اینه که در مقابل نص حدیث، خصوصا عزیزانی که اتباع قرآن حدیث را بر سنگش را بر سینه میزنن، در این مورد ما نباید اون عقلانیات خودمون را به نسبت این موضوع جاری بکنیم که این برخلاف ایمان ما هست. این یک موضوع. موضوع دیگر این که آیا چنین موردی در زمان صحابه کرام رضی الله عنهم پیش آمده که در مملکتی ماه دیده بشه و مملکت دیگر این را قبول نکنن؟ بله، این هم در حدیث صحیح مسلم آمده. در حدیث 1088 حدیث کریب رحمت الله علیه، واقعش از این قراره که ام الفضل بنت حارس، زنی از زنان مدینه، شخصی به نام کریب رحمت الله علیه مأمور کارهای خصوصی خود میکنن که شما برویم به طرف شام و کارهای من را انجام بدیم. کریب رحمت الله علیه راوی هستن میگن که من رفتم به طرف شام و اونجا کارهای شخصی خودم را که اون زن به من سپرده بود انجام دادم. در یک غروبی من دیدم یه قوقاییه، چه خبره؟ دیدم که مردم همه چشمشون به آسمان ماه را دارن نگاه میکنن که بله این اول ماه رمضانه. من هم دیدم و امیر معاویه هم دیدن و
و مردم شام دیدن و ما روزه گرفتیم. اون شب شب جمعه بوده و اون روز جمعه اینا روزه گرفتن. میگه من کارامو انجام دادم و قبل از اتمام رمضان آمدم به مدینه. کتاب ابن عباس رضی الله عنهما ملاقات کردم. قریب رحمت الله علیه غلام آزاد کرده خانواده حضرت ابن عباس رضی الله عنهما بودن. محبتی ما بین بوده. صحبت از این برانور تا میگه بحث کشید به ما که شما ماه را چه شبی دیدین؟ من گفتم که بله ما اونجا بودیم، شب جمعه ما ماه را دیدیم و روز جمعه ما عید گرفتیم. ابن عباس رضی الله عنه فرمودن شما خود شما دیدی؟ فرمودن که بله من هم دیدم، امیر معاویه هم دیدن و مردم هم دیدن. اینجا بود که ابن عباس رضی الله عنه فرمودن که البته ما روز جمعه دیدیم و ما شنبه را عید گرفتیم. میبخشید شنبه را ما رمضان را شروع کردیم. اینجا حضرت قریب رحمت الله علیه با تعجب فرمودن الا نکتفی برؤیت معاویه؟ آیا شما اون که اهل شام دیدن، امیر شام بلکه امیر امت اسلام به همراه مردم دیدن، آیا شما این را قبول نمی‌کنید؟ اون را اعتبار نمی‌کنید؟ فرمودن که نه خیر، هکذا امر رسول الله صلی الله علیه و سلم. اینطور رسول خدا خودشون به ما دستور دادن که شما خصوم لرؤیتی، خود شما ببینین و خود شما هم برای گرفتن عید خودتون هم چیکار بکنین، لازمه که خودتون ماه را ببینین. لذا دوستان زن گرامی این صراحت در حدیث آمده و اینجا دو نکته خیلی مهمه. یکی اینه که در اون زمان، در زمان صحابه رضی الله عنهم این مسئله پیش آمده و بر این اجماع صحابه بوده و صحابه شده و اجماع کل امت تا به امروز قبل از همین شایع شدن فضای مجازی در کل امت اسلام به نسبت این موضوع اصلا هیچ اختلافی نبوده. لذا این مسئله در زمان صحابه اتفاق افتاده. و مسئله دوم در این حدیث این است که ابن عباس رضی الله عنه میفرمایند که هکذا امر رسول الله، اینطور رسول خدا به ما تعلیم دادن. این فتوای شخصی من نیست بلکه این یاد داده نبی خدا صلی الله علیه و سلم است. در هر صورت عزیزانی که واقعا شما ادعای شما، منطق شما، دلیل شما، استدلال شما در طول 12 ماه بر همین مبنای قرآن و حدیث هست، اما در این مورد از حدیث عدول کردن و بنابر آرای شخصی خود عمل کردن، دوستان عزیز گرامی واقعا اشتباه بسیار بزرگی از طرف شما است به نسبت این مسئله. عزیزانم هستن از این بزرگواران که میگن که صوموا لرؤیتی، رسول خدا فرموده دیگه شما ببینید دیگه. میگه در یک منطقه جهان که دیده شد دیگه این برای کل جهان کفایت میکنه. عزیزان گرامی اگر قرار ما در فهم احادیث بر فهم خودمون اتکا بکنیم دیگه بس در اهل سنت بودن ما واقعا حرف است. واقعا دقت بکنید اینجا اجماع صحابه بر این مسئله شده. اگر قرار با اجماع صحابه شما برید تمام کتابای حدیثی رو نگاه بکنید، در اکثر کتابای حدیثی از همون زمان صحابه، تابعین، تبع تابعین تا به همین قبل از نشر این فضای مجازی این مسائل، کل امت اسلام به نسبت این مسئله اصلا هیچ اختلافی با هم نداشتن. همه امت با هم دیگه یکی بودن. حالا آمدن و به نسبت این مسئله بعد 1400 سال اندی اختلاف کردن و ادعای قرآن و حدیث را بر سینه زدن، سنگ این مطلب را بر سینه زدن، این کار واقعا اشتباه بزرگی. شما این مطلب را عام گرفتین واقعا. یعنی وقتی خب دیگه من دیگه نمیدونم با شما با چه زبانی حرف بزنم. شما که میگین قرآن حدیث قرآن حدیث، جناب این حدیث صحیح مسلمه، صحیح حدیث صحیح هست. به نسبت این مسئله آمدن و باز نظر پردازی کردن این کار اشتباهیه. البته این عزیزان ما اشتباهش فقط در این مورد نیست. این عزیزانی که امروز به نسبت این مسئله از اون رأی کلی امت اسلام تفرد کردن، اینا به نسبت خیلی از مسائل متأسفانه مشکلات دارن. مثلا به نسبت همین 20 رکعت تراویح که اجماع صحابه در زمان فاروق اعظم رضی الله عنه، من کاری به قسمت حدیثیش ندارم. نبی خدا فرموده علیکم بسنتی و سنت خلفای راشدین. خلفای راشدین برای من دلیلن. در زمان خلفای راشدین مسئله اجماعی بوده، تفاوت‌های در کتاب‌ها هست، اما در نسبت عمل کردن در کل امت اسلام همیشه همین 20 رکعت تراویح بوده. آمدن و بعد 1400 سال اندی سر این مسئله بحث کردن که بله حدیث عایشه است و حدیث 8 رکعت سنت است، این موافق سنت است. این واقعا یعنی نهایت دور شدن از سنت است. و وقتی شما عزیزان دیگه به نسبت این موضوع اجماع صحابه را شما قبول نمی‌کنین، تفرد می‌کنین، تراویح 8 رکعت می‌خوانین و اگر هم نمی‌خوانین عقیده قلبی شما هست، شما زیاد نمی‌تونین رو بکنین. به نسبت این دیدن شدن ماه و قبول کردن این مسئله ما از شما حقیقتا توقعی نداریم، ولی در هر صورت حرف دل ما اینه اگر شما واقعا تابع قرآن و سنت حدیث هستین، این حدیث صحیح مسلم که لازم ما لکل بلد رؤیتهم، هر مملکتی باید طبق دید خودش باشه و این نظر صحابه کرام رضی الله عنهم بر مبنای بوده که از نبی خدا صلی الله علیه و سلم مطلب را فهمیدن. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.